من خیلی خورد بودم روز با دقت همه اهل مکتب وقتی برنامه انتظامی را سر می‌کنیم حاضر به شما نظامنامه را می‌خوانم. از این پس هر روز در همین ساعت برنامه پخش می‌شود. قاعده اول در برنامه طلبه‌ها راه داده نمی‌شود. قاعده دوم طلبه‌ها به خانه پخش رادیو نمی‌درآیند. قاعده سوم آموزگاری که در برنامه سخن کردن می‌خواهد از من اجازت می‌گیرد. قاعده چهارم مکافات و یا جزای طلبه از رادیو پخش می‌گردد. قاعده پنجم نفری که قاعده ها را رعایت نمی‌کند جزا می‌گیرد. معلم در رادیو با کار در اومده است. بچه‌ها معلم شفیق به ماموریت دست داده است. استاد علی برنامه ما رو بهاری آینده گوش می‌کنند. تلاش بر اومدن طلبه از مکتب تغییر نمی‌یابد. بله، مقصد من مهر مکتب رو در دلشون جای دادن و همین محبت رو در چشمانشون دیدن است. پینار خانم، با شما چی شد؟ آسیب ندیدید؟ پینار خوب هستی؟ نه همش خوب است. خیریت معلم علی کمک کردن. معلوم می شود که هم گپ زدن و هم راه گشتن نمیتوانم. رفتیم دستان منش خوب رفتیم. در اینترنت یک دختر است هر شب دعوت میکند بیا صحبت کنه میگوید تو با من صحبت نکند خوابش نمیبرده است. ای با خدا حیف میشود دختر از صحبت محرومش نکنم. چی هم میگویی دوستان؟ دختر چی خیلی است؟ زیباست؟ اوه امی خیلی زیبا کی؟ رسمش است نشون ده. وای در برم نیست. نگاه کنید کی می آید. دخترهای امروزه عذاب ندارن. با مثل شکل آ میبینی؟ شکل آ میگویی دختر زیباست اما پسر کرمشویم. من کرمشویم. با کی گفتی این گپ رو؟ ما رو گفتی؟ چی به خودت میکشی؟ من تو گفتم. برخ احترام معلم را بجار. معلم شما هم آرام شوید. اوزان آرام شو خود رو به تسکیر. گوش کن دوست دارد رو گوش کن. کاری رو که پشیمانی میارد نکن. گپت رو گشته گیر. تو چیکار میکنی رازی؟ اوزان شما مصیبت است نیست بچه معلم عقل داریم. بس کن تو هم از گوشه چی میگوی با من؟ سردید برا باز کن. چی باز کن؟ چی یاد دارم که برا میسمت باز کن سردید برا رفتیم. هم میبینند اگر مادامی که مردی و دستت رو برداشتم میزنی جوابش رو هم میدی. چیکار میکنی اکا؟ چیکار کردنم رو حالا میبینند. همه میبینند. آزن حریف هم میفهمد. دختری که در برش میگرداند او هم میفهمد. همه میفهمد و میبیند. من در اونجا تو رو نشناختم. یعنی اوزنی رو که دوستش میدارم اونجا گویا کسی دیگر بود. این خیلی نگو پینار. برای بچه‌ای که به یکتی نمیارزد کاری نکردم که از من رنج. به خدا نگو. چرا به همه چه اعتبار میدی؟ بگذار گپ زدن گیرم. ببین همه اینها سفسطه‌اند. اگر سخن درباره تو باشد نه چیزی رو میبینم نه چیزی رو میشنوم و نه چیزی رو حس میکنم. اگر مسئله تو باشی من فکر نمیکنم عمل میکنم پینار. جورا برق دیوانه شده است. انیق یگان کاری بد میکند. با خدا برق است میکنم که گفت میکند. معلم اوزان خودش گناهکار.
بعد باز زده میشود. باز در نزد ملک. به خدا که من ترسیدم. اینقدر فکر نکن. کاری شدگی شد. راست. خیر شب چیکار میکنیم؟ چیکار کنیم اکا؟ در اینترنت با دختر گپ میزنم. تو آدمی عجیب هستی. دیروز با کسی دیگر روشن بودی، امروز باشد اینترنتی هاشی شدی. ای آشنا مان این گپ رو؟ از این پس کسی خوب گپ زند با گپ میزنم. گپ زدن گیر یگان بلا شود تو رو من میبردارم. بیا رفتیم. ای دختر در کجا میگردی؟ از هیجان میمیرم. انا اومد. سلام. در کجا بودی؟ خواطر شدم نیستم ای؟ عیبی من چی؟ از هیجان نمیدونم کدوم تومچه رو پخش کنم. آمدم. چی شد که؟ من رو از پیشم باینگه صحبت دارم نمیبینی؟ تنها گذار. آخر من درس تیار کرده شدم تو ما خلال میرسونی. تو گوی گو خان علفت بیارم میخوایی؟ حیفونی چه اخبار. امروز با آشناهایم اویدی تو صحبت کردم با دختری ناشناسه که نام و نسبش را نمیدانی. چی کار داری گفتن؟ میخواهم سورپریز شود. بد است مگر؟ نه بد نیست. تو من هم درباره تو فکر میکنم اکنون. راست میگویی؟ چی فکر میکرده باشی؟ کمی نقل کن. در کوچه کدام دختر رو اینم خیال میکنم که توی چونان حالت میشود که رفته کی بودنش رو پرسیدن میخواهم. به هر دختر نرو جانم، تنها با دخترانی زیبا رو. خوبتر است. مایلش. برای امروز مسخره بازی بس. وقتی کارهای جدی رسید. در این به وقتی شب با کجا؟ یک کار دارم اوچه زود میایم. در این ساعت چه کار داری؟ اوچه خواطر نشوید. برق در پیش خونه موتورسیکل دیدم. پیش پدرت رفته بودی؟ نه اوچه از رفیقم خودش امریکا رفت و گفت که تا آمدنم استفاده بر 2-3 ساعت پس میایم.
ماشین آقای آزان را حالا به تاریخ و بدر میگردانم. ماشینش را سرچ کنم. بچه ها در این بارونی در این وقت چی میکنید؟ زود بخونه. شما پدر و مادر داره؟ ما را ببخشید. پینور؟ چی گپ؟ این تریزه چرا کشوده است؟ در این خانه همه کارو من باید فکر کنم. خدا شفا دهد. درد افتی؟ نه آخر یک جراحی سبک بود. بیا روی. حاضر خودت رو چه خیلیس میکنی؟ خیلی خوب. حادثه هایی که باعث غمگینی هم میگردند با کلی فراموش کردم. ها در پیش خوشبختی ما رو انتظار است. بله. موضوع امروزت معلوم است؟ بله، اندیشه های طلبه ها رو اوید محبت میپرسن. Varım sevdiğim, içimde aşkın bitmez. Aylar yıllar geçer, ah bu dert tükenmez. Sevdiğim inan sensiz, bil ki bir ömür geçmez. Yarim gönlüm kaldı senin ellerinde. İmkansız sevgilim, ah imkansız
مرحمت معلم. مرحمت. معلم انتظار میشویم. البته معلم میآیم. مرحمت معلم جان. تشکر. مرحمت نجمیه خانم. این برای من؟ بله چی شد که؟ به شما مگر فاتحه می شود نجمیه خانم؟ ای خدا در حقیقت به نجمیه خانم یگان فاتحه نمی شود. معلم علی مرحمت. تشکر. سعی میکنم که بیایم. معلم التماس حتما شما رو انتظار میشویم. دیروز در درآمدگاه مکتب چی شد؟ من گرفتم. معلم بیایید مزه دهم رو نگریزونیم. اهمیت ندهید. ما اهمیت نمیدیم اوزان. آنها هم اهمیت نمیدهند. با دقت باش. برگمانندها را خوب میدانم. از این گونه طلبه ها باید ترسید. اصلا این قبیله طلبه ها را از گوششان گرفته پیش میکنی و اما خانم ها، جنابان، کودکان و نوجوانان، و من خبر رسید که معلممان آزان با دوست داشتهش خانم پینار روزهای نزدیک فاتحه خواهند کرد. همه‌تون به این معرکه دعوت شده. البته که تا روز معرکه 4 سال دانشگاه را خونده، به معرکه جابجا گذاری کادرها اشتراک کردم معلم شویم. اوه دادری با عقل من، و مثل گفته تو به معرکه به غیر از معلمون کسی اشتراک کردن نمیتواند. جاله معلم علی در اتاق معلمون تو رو انتظار است. معلم ما رو دعوت کردید. جلیل جان چه خیلی که مصلحت تمام بود این رو در صنف آویزان کن همه ببینند و بنویسند. خوب شد معلم. جله اگر به ملال باشد اینها را به معاون مدیر میدادی؟ در حقیقت نمیدونم. سر و کبابم بود. خودش چی گفت؟ نه خود آدم دعوتنامه های فاتحه دوستدارش رو تقسیم کند. پیشت رو نگاه کن. پیشت رو کور هستی تو نمیبینی؟ پیشت رو نگاه کن. یک دم خواب کن. چی سینو؟ به این هم سرم گرنگ است. کنیته؟ اوه جفتی عاشقانه فاتحه میکنن. بله کاری تو چی؟ با تو چی فرق دارد؟ نباشد من تو رو یاردم کنم. چی خیل؟ مدیر محترم، معلمان مهربان و طلبه های عزیز، یکی از معلمان مهربان اوزان دغلر با یکی از معلمه های زیبا پینار اکچان روزهای نزدیک معرکه فاتحه دارم. حیات عجیب است. تا دیروز آنها در اینجا دوام میگشتند امروز کلان شدند و فاتحه میکنند. این دو جفت دعوتنامه ها را چاپ کردند اما حیات را قریب که نمیدانند. بعد 2 هفته به سرشان چی میآید کسی نمیداند. همین خیلی بچه ها کفایه این کودک خودش رو کی میحسابد؟ بعد 5 دقیقه چی شدن معلوم نیست. از اینجا یک قدم گذاشتی ماشین میزند و میمیری. پس این دعوتنامه ها را چی میشود؟ همش اخلاق اسراف. اینجا بیا. مرا تهدید میکنی؟ نه آگاه میکنم از دوستداری. گوش کن. ایستید معلم. بسیم رو با تو میگویم زود بیرم. تو هم شاله. آرام شوید معلم. و جوانان این طور عکس العمل نشان دادن درست نیست. ما آخر آموزگاریم. این شرمندگی نیست؟ لایحه مشهورتان به سرمان بلا شد. همین رادیو نمیرسید. جناب مدیر معلم علی گناه ندارند. طلبه بپرسش در آمده است. البته شما با اونها امکان دید همه کار را میکنند. از این پس کسی به اینجا نمی درآید. درش را قلف میزنم و دوباره نمیگشایم.
بچه ها خواهش میکنم باید محبت اندیشه های خود رو نویسید. ممکن لحظه های رو صاحبید که فراموش نشونده است. معلم این خبر رو هم از رادیو پخش کنیم تا همه این خبر رو شنوند. برعکس کسی نامش رو ننویسد بهتر است. التماس کمک کنید. معلم من هیچ جا چیخ نشدم. چی می نویسم؟ چیزی که در دلت هست همان رو نویس. مرحمت اینش برای شما. من از عشق دیده خاطره های کودکیم رو نویسم میشه؟ البته. کودکی من در یتیم خانه گذشت. یک روز خواهرم گلشاه به زمین افتیده دستش زخمی شد، گویا که پارچه قلب من زخمی شد. از این حال دلم بسیار ناراحت گشت. مرحمت. تشکر. با نوشته های طلبه ها می نگرم قریب که همه‌شان عاشقند. چرا این موضوع رو انتخاب کردید؟ خاطره بد. دردهای همه را گوش میکنید ولی میتوانید از درد خودتان به من راز دل کنید. سال اولی خانیش با او شناس شدم. نامش سنجر بود. در اول ها دوستی قریم بودیم. مرا نظارت میکرد. بعدتر مرا یاسومن میگفتگی شد. شوخی فهمیدم اما جدی بود. مرا همچون یاسومن میدانست. بعدتر با اون کس دوستی را خاتمه دادم. اما هوش و خیال سنجر در من بود. گویا در مغز استخوانش جا گرفته بودم. هر روز در خانه، در مکتب، میانی دفترها نامه ها میگذاشت و در اکثرش رسم های دل بود. همه قلب ها یک خصوصیت رو داراست. در بالای همه رسم های دل خنجر است. بعد از مکتب رانده شد. دوباره ندیدم. با آسانی از او خلاص شدید. این سخن ها بین خودم آزان نمیدوند. نقل نکردم. بسیار حساس است. میلش گفتی شما شود. من باید به درس روم. موفق باشید. تشکر. معلم در رک شده مونید. من دری پوشیده رو ناز نمیبینم. اگر تنها باشم در رو نمیپوشم. میلش چه خیلی که خواهید. محبت نشون میدی. روزم التماس خود رو به دست گیر و خاطر هم نزن. رو بسرم بالا شد تو؟ اوزان مگر نمیفهمی مقصد او تو رو عصبی کردن است. چقدر بدقهر شوی او همان قدر خرسان میشود. راست. چه خیلی رو مشکوب کردن میخوام. حالا روزت رو نشون میدیم. کاردار نشد التماس. خیر میلش به عقلی کردن گیر
از مکتب خارج میشوی بی عقل دیوانه. خطت رو خوندم معلوم که امروز برای من رسمت رو روان میکنی. بله حتی میخواهم که پگاه بخوریم. مایلش تیار هستی؟ رسم رو روان میکنم. 3 2 1 گریه کنم. اکا وظیفه از بیولوژی دارم. اکا چی بگوی چی؟ وظیفه. کدام وظیفه؟ انا با تو وظیفه زیبایی دختر رو ببین. اکا در این عالم زیبا عاقبت شناسشوی رو فکر کن. خدا نشون ندهد یکی تو رو فریب کرده گرده ات را گیرن. ایراوه اکات رو هیچ کس هیچ کار کرده نمیتواند. حقیقت است. اینجا دروغ نیست. معقول شدم با واخوری می آیی؟ البته می آیم. عجایب زیبا هستی. از خیال کردم زیباتر. ای خدا جان ته سحر شود. گوش کن دختر با دولت می نماید. دستی خالی رفته نشود. پول داری؟ دارم و کتاب میخرم. چه خیل کتاب؟ اینجا مسئله حیاتی اکاد. نمیدیم کتاب میخرم. اکا ما هر دو برادریم. در ما نباید از من و تو جا گیرد. باز من از تو 20 دقیقه کلان هستم. کلان ها رو حرمت کن. در جوان است. آفرین. چه خیلی که میگویند پولی تو پولی من است. پولی من باز پولی من است. مهنت کن مهنت. برق باز میبروی. حداقل کجا رفتنت رو بگوی. اوچه چند بار گویم کار دارم. آخر پسرم. باز یک حکایه عشقی. همه این از یکدیگر دردناک‌ترند. عجب این رو که نوشته باشد. در این صنف تنها من عاشقم، دیگر همه کودکم. لیکن من در حقیقت عاشقم. دوست می‌دارم، دیوانه‌وار دوست می‌دارم. بعضا می‌خواهم او را دزدیده به دوری‌های دور روم. کی می‌داند شاید روزی همین خیر هم شود. او را می‌دزدم. اگر در چشمش کمی مهر حس کنم، او را گرفته از این دیار میروم. لبه شب بخیر. خوب نرفتی؟ می خوب نیستم اوچه جان. بچم دعوتمون طول میکشد. چی خواطر میشوی گفته زنگ زدم. مایلش اوچه جان خواطر نشوید. خیر نباشه دخترم. شما رو میبوسم. بعد خواندن این سطرها چی حس میکرده باشید نمیدانم. با من فرق ندارد. عموما به این جواب خواهید داد. لازم شود جانم رو میگذارم. شما میبینید جان شما هم باید سوزد. خاطرانی یا گویا با کسی نوشته باشد. گویا با من خطاب میکند. خدایا.
لبای پینار. معلم علی ناراحت نمیسازم. لبای گوش میکنم. بفرمایید. با کاری امروز اتون دقت دادم. فکر شاگرد مرا خواطر میکند. معلوم شد که یک طلبه عاشق شده است. جنون شده است. تو حدی که تهدید میکنه. حیران شدم معلم. گویا برای من نوشته باشد. شاید به من ننوشته باشد. نمیدونم معلم. عشق طلبه ها را تو این درجه ها رسانده است. آنها فکر میکنند که تنها آنها عاشقند. محیط که ناسالم است آنها را به این درجه آورده رسانیده است. و آنچه که از معشوق میخواهند میسرشان نمیشود دیوانه میشوند. با یگان راه به آنها حقیقت عشق را باید فهمانیم. آید این موضوع تحقیقات شما بسیار مهم است. با مثل همین در خوابگاه تربیوی تحقیقات گذرانیده بودم. نتیجه های عجیب گرفتم. خوابگاه تربیوی؟ بله، در خوابگاه تربیوی گذشت کودکیم. گذشتم غمگین آور است. کم و بیش در یاد دارم. عجیب. تا چند سالگیتان آنجا بودید؟ نمیدونم. تخمینا قوای برق رو خاموش کردند. خدایا چیکار کنم؟ در محله هست تو؟ متاسفانه کسی کارش رو انجام نمیدید. در خانه شم دارید؟ در آشخانه هست. خیلی تاریک است. معلم در خونه کسی هست. آرام باشید، واهمه نکنید. شاید مادرتون آنجاست. ها؟ چی؟ نه، آن کس گفتن که دیر میرن. چیکار کنم؟ خدایا راست به همین طرف آمده ایستاده است. پنهان شده. از جایتون نجنبید. نمیدونم چیکار کنم. در کجا پنهان شوم؟ خدایا رحمم کن. معلم چیکار کنم؟ انا اومد. معلم خدا جان. آرام باشید پینار. با پلیس خبر میدیم. او اینجاست. در خونه است. زود نشانه رو دید. پینار حاضر میگویم. پینار نشانه. پینار با من گپ زنید. آقای مامور التماس شتابید. آزن خواهش میکنم خودتون را به دست گیرید. پینار را دزدیدند. دولان را دیدید؟ بله. روزهای آخر یکان زنگ تلفن تهدیدتون کرده است؟ نه، با کسی خفگی نداریم. خاطر نشوید میابیم.
آنجا رو سنجیدیم چیزی نبود. بسرمون چی اومده ایستاده؟ اینجا شینید. روزهای آخر به نظرتون یگان چیزی غیرعادی رخ نداده بود؟ در این خانه همه کار من باید فکر کنم. دیشب عجیب کاری رخ داده بود. تیرزه پینار کشاده بود. در اسنوی محکم کردن تیرزه‌اش دیدم که نفری موتورسیکلش رو رانده رفت. چی خیلی موتورسیکلیست بود؟ چی خیلی که دیدم موتورسیکل سیاه بود. در این یگان شبهه‌ای نداشتم. تنها دلیل میخواستم. من میدونم که پینار را که دزدیده است. پسرم کجا بوده؟ خوراکت خنک شد آخر. من گفتم کو مرو انتظار نشوید. اینها رو در خلطه اسباب ها گذارید. موتورسیکلت رو تعمیر کردی؟ از دستی بچه یگان چیز خلاص نمی‌آورد. یک کم بوده خوردککی بود. کمی ناراحت کرد. ما رو به تنگ آورد علی. صدمه تشکیل کرد. میفهمم لیکن این از حد زیاد مبالغه نشد مگر؟ این کودک دردی سر است. از او همه چیز رو انتظار شده ممکن. من کمایلش مادر پینور چی موتورسیکلیست رو دید. همه عیان است. جناب کمیسر مطمئنم میخواهم به شما معلومات دهم. خدا جان بخیر باشد. شب بخیر خانم. مرد مراغلو در همی خانه می ایستد؟ چی بود؟ یگان واقعه روی داد. چی شد و چه؟ آمدیم که تو را به شعبه پلیس ببریم. خودی حاضر؟ بله التماس مجبور نکنید. خوب لیکن من هیچ کاری نکردم. دردتون را در شعبه پلیس میفهمونید. نسبت شما شکایت هست. پسرم میگوید یگان کاری نکردم. خواطر نشوید. همش نقض میشود. با چه قسم میخورم یگان گناه نکردم. به حالش گذارید و گناه ندارد. شما را میفهمم اما با برق باید صحبت کنم. اقربایش میشوی؟ بله معلمش میشوم. این طرفش راحت و فکر نمیکردن چه خیلی میدوزد. یگان چیزی نافهمون نیست. اونجا که برق است اونجا ویرانی است. به این هم خودش یک شخصی افلوس است. مهمون که به پینور یگان ضرر نرسونده است. فکر دزدیدن و در بم گذاشتن ندارد البته. انیخ کاری کرده است. این کار به تو معقول ژله؟ نه جرین جان منم زیغ شدم. زندانی میشود چی؟ بچه من به شعبه پلیس میروم. چقدر بد نباشد رفیق من است. آفرین برای درسی وفا نمونه ای. گفته بودم که دیر و یا زود از بینمون میروی. قسمت همین بوده است. در همین جایها باید باشد. در اونجا ما رو انتظار است. این چی خودش؟ تو کی هستی؟ برای تو چی ها گفته ایستاده ای؟ دیوانه ای؟ من عشق اینترنتی هست امره. چی؟ عشق؟ رو از اینجا؟
اما دیروزی خیلی نمیگفتی؟ دوست میدارم میگفتی، عشقم میگفتی. تو هم مرا دوست میداری، عاشق هستی با ما. زده مرا زده چه بر بچه جمع دیونه ای؟ چی گپ خودششی؟ این بچه کی؟ خودش چی گپ ها؟ با کی گپ پرتافتنت رو میدانی؟ کاری خودت را کن، ما با یک دیگر عاشقیم. اینه بین باز گپ میخوند. کاش که دیشب خبردارم میکردید. وقت تنگ بود، لیکن گفتند که حاضر با او واخورده میتوانیم. از پینار خبری هست؟ لبای مرد، یک ثانیه تو رو نمیشنوم. تلفن کنم با پدرم زنگ میزنم، او ما رو از اینجا خلاص میکند. با برتی مرغالو شما واخوردن میخواستید؟ در اصل نه، لیکن من هم معلمش میشوم. اجازت میدهید؟ من هم میخوام او رو ببینم. التماس، چون که اولوی دوستی داریم. مرحمت. برق خوب استی؟ برق این خیلی کار کردنت رو هرگز باور نمیکنم. با من فرقی ندارد باور میکنی یا نمیکنی. معلمه شما چرا آمدید؟ باید روید از اینجا باید. برق برای نجات تو اینجا آمدم. احتیاج به کمکی کسی ندارم. باید از اینجا باید. برق التماس خیر رفتار مکن، برای تو اومدم. من هم حق دیدن تو رو دارم. رو از اینجا، کاری تو با من نباشد. یکان کس رو یا بود فکر او را کن. تو خواهی نخواهی هم من فکر تو رو میکنم. این را فراموش مکن. ملک من رو در این حالت باید نمیدید. شد آرام باش مرد، حل میکنیم. امره رو بیارند. خداحافظ. او با من گپ زدن نخواست، بجرین هم دغلی کرد. کنی من صحبت کنم، بعدی اندک امره رو میارند، با او بیمانید. اوه معلم، خوش آمدید. مرا در اینجا دیدن خوشت آمد. راحت کن نباشد. یگان شاگردم رو در اینجا دیدن نمیخواهم. جای شما اینجا نیست، بلکه میز و کرسی مکتب است. میدونم که تو هم اینجا را نمیخواهی. خواهش من نه اونقدر مهم است. به این هم کسی مرا باور نمیکند. من آمدم که به تو باور کنم. مهم آن است که اصلاح شوی. معلم من نکردم. پینو رو من ندوزیدم.
دستانم در کردم. میدانستم معلوم بود که به اینجا میافتد. همه کلان شده با عقل بشود و او کلان شده عقلش را خورد. برق میگوید که اینجا نافهمی شده است. یگان خطاگی شده باشد آن هم باشد برق است. او دردی سری هم است. برق جوان است که درست حسیاتش را فهمانده نمیتواند و آنچه را که فکر میکند متاسفانه با جهل بیان میکند. برق دیشب در کجا بود؟ یک دو شب است که چیزی نگفته از خانه میبروید. دیر به خانه میآید. دیشب هم دیر اومده بود. مادرش کیت پسرش همان است. زنی بی‌مسئولیتی که از عهده پسرش برآمدن نمیتواند. در اصل تو بی‌مسئولیتی. او را از خانه من نه تو پیش کردی. من در قهرم گفته بودم تو برایش چی کردی؟ صاحبی نکردی؟ به چه حالت آوردی؟ شما چی آقای طاهر؟ فکر میکنید که به فرزندتان وظیفه پدری را اجرا کردید؟ خیلی خوب. خوش آمدی پینار. تو مرا نزدی یاسمین میبری. یاسمین کیست؟ خود یاسمین در کجاست؟ با دوست داشتم یاسمین مانندی. تو میمیری و او میآید. خدایا. دیشب در کجا بودی برق؟ اگر تو به من کمک نکنی من به تو کمک کرده نمیتوانم. کجا بودی؟ گفته نمیتوانم. تنها یک چیز میگویم. من به پینور کاری ندارم. من دنبال عشق خودم هستم. پینور رو باشد ندیدم. وعده میدهم در باره با کسی حرف نمیزنم. اجازت دیروم. نه. اگر تو روی یاسمین رو نمیابم. یاسمین با مرگ تو حیات به دست میآورد. التماس مرا نکش. التجا دارم از تو. التجا دارم. یگانه راهی که یاسمین رو به من میآورد.
گذارید دسر گذارید. امری خوب هستی؟ چه خیلی که میبینی؟ با پدر مادرم خبر دادی؟ به پروا نبودند و خیریت که تو هستی. با آنها کاردار نشو و حتی فکرشان رو نکن. باز تو مرا جنگ کردی. من به تو گفتم که به سرت بلا میخری. اینشتین بودنت کم بود، باز برایم ستاره شناس شدی. اوف، با فکری تو از اینجا میبرایم. حاضر معلم علی می آید و کمکمون میکند. بین دیرکترم اومد. از روزی که آمدی مکتب تمام شوی حادثه ها را شاهد نشده است. هر دم هر دقیقه حادثه است. مکتب از مکتبیش برآمده است، غیر مکتب به همه چی مانند. برا از محصول شما طلبه ها از مکتب دیده و اینجا زیادتر می آیند. معلم، عاقبت سختگیری نکردن همین است. متاسفانه اصول نوازشانه تو به کار نآمد. اینها رسم‌های آخرین تو پینار. با نزدیکانت خاطره میمونند. سرده منو سر میدیهم. یاسمین که آمد سر میدیهم. برق بچه با عقل نشدی، پروندت خوب نیست، اما این کارت کاسه را لبریز کرد. بگو پینار را کجا کردی؟ آخر چند مرتبه بگویم پینار رو من ندزدیدم. گوش کن برق، اگر خودت گویی و با ما یک جای کار کنی جزایت سبک میگردد. اگر که کار را دشوارتر کنی. چی باید گویم که آخر گناه ندارم؟ برق خودت میدانی برای تو هیچ خیری نمیارد. خیر، مسئله حل شد. رحمت معلم. لیکن باز کارهای حل طلب است. امروز در این بابت صحبت میکنیم. معلمت رو به مکتب میبرد. کمیسر این رسما از ایمیل مکتب گرفته شد. گروه آنجا بود آورد. شخصیت ارسال کرده معلوم شد؟ نه کمیسر. کمیسر یک دقیقه. مرحمت. اینها خدایا میانی دفترها نامه ها میگذاشت و در اکثرش رسم های دیری بود. همه خط ها یک خصوصیت رو داشت. در بالای همه رسم های دین خنجر است. من میدونم پینار رو کی دزدیده است.
چرا سنجر؟ یاسمین عشق هستی و یاسومن دل مخته ای و این رو برای آن میکنی که تو عاشق هستی. مرا عاشق مگو، عشق مگو باری دیگر میگویم عشق مگو. رسم‌ها رو با اینترنت روان کردن. ارسال کننده کامپیوتر خوب میداند. تشخیص کردن ارسال کننده دشوار است. شاید کمک کنی. فهمو، اما من هم زیاد نمیدانم. فقط آن چیزی که از پینور شنیدم. شخصیت 2 ماه پیش از بیمارخانه گریخته است. در کجا بودنش را کسی نمیداند. این قدر قطعه های خالی. اینجا انبار است. پینور را در انبار نگاه می‌دارد. این نوشته ها چی معنا دارد؟ نوشتجات شیشه را برعکس خواندن لازم. انبار قطعه های رنگ و بارکنی امورلوک است. آفرین معلم، کاری کلان کردید. با دقتی همه دسته ها زود به انبار رنگ و بارکنی امورلوک. نکن سنجر، التجا دارم، یاری ده سنجر، من اینجایم. سنجر التجا دارم، یاری دهید. یگان کسی هست، یاری دهید. یک لحظه، شاید من سنجر تستر بذارید. یاری ده، من اینجایم. سرده بزنم، باکی بزنم، سرده گفتم، سرده بزنم، باکی بزنم، سرده گذاشت رو باز کن گفتم، مرا سرده خفت گفتم. تشکر معلم برای هم. نمیارزد، سلامت باش. برق مرا ببخش. چی خیلی بخشم؟ ای بی خودت رفته پسرم. روزی وزنی بود اما شکر که گذشت. بله، با یاری شما. میدانید پینور هم در خوابگاه تربیوی کلان شده است. از احتمال دور نیست که شاید میدونم چقدر میخواهید برادر و خواهرتان رو پیدا کنید، لیکن پینور هم روزهای سختی رو از سر گذرانیده است. فکر میکنم با او وقت لازم. درست میگویید. یک کاری دیگر مانده است، آن رو باید حل کرد. مسئله عاشقی بچه ها. امشب برای شما یک نشست خوبی آماده کردم. یگان جای تماشا است مگر؟ چه خیل دعوت؟ به خانه بابا ملیک خانم دعوت شده ایم. دعوت بسیار جالب. درس می آموزیم. درس شما دیگر چیزی فکر نمیکنید. یگان جا تماشا رویم. ها درست معلم. درس مکتب بسنده نیست، اما این درس به شما خوش می آید. موضوع درس عشق است. بگاه در آنجا وا میخوریم.
خسته نباشید. چطوری که میبینید محبت را نه تنها با سخن میشود بیان کرد. استاد جمال، عشق چه لحظه های زیبایی دارد. عشق دو نمود میشود. نمودی اول به مثل نای حقیقتی بزرگ را میبیند، دیگر همه چیز را تازه میکند. دویمش چی استاد؟ و دیگر دل میدهی و زو جواب انتظار میشوی. دیگران را چون رقیب نمیشناسی. میگویی که من هستم، آنها چی هم کرده میتوانند. جوانها نیز میخواهند دانند که در حال حاضر چگونه عاشق باید شد. رومانتیزم بر عشق زینه‌پایه شدنش ممکن و یک شرط. انسان در حقیقت خودش را دوست می‌دارد، زیبایی خودش را، قوای خودش را، و می‌خواهد دیگران نیز این را تصدیق کنند. کسی که خودش را از حد زیاد دوست می‌دارد کسی دیگر را دوست داشته نمی‌تواند. انسان باید دوست دارد، اما نباید انتظار منفیت شود. میوه عشق شیرین است. بلبل میگردی، در نزد خار از زبان شهد و شکر میریزد. زنبور میشوی، عسل میکنی، اطراف را شیرین میگردانی. چون این عشق انسان را مجبور میسازد تا پلی بر بی آخری بسازد. اگر با چنین عشق لیلا شوی، داستان مجنون تولید میگردد. فرهاد باشی، به مثل شیرین داستان زیبای تولید میگردد. زنبور به گل عاشق شده عسل میآورد. عشق شما نیز باید چنین باشد، بی آلایش. نه کینه در او باشد و نه نفرت، نه خون باشد و نه غضب. بچه ها، عشق فرهاد می شود و کوه را پاره می کند. از آن آب می گذرد و بیابان سبز می گردد و اطراف جان می گیرد. اگر عشق سخن گوید و درد گوش کند، در آن صورت دوست داشتن نیست، بلکه محبتی بی آخر به میان می آید. معلم ها درس را دراز کردند، چای ها خنک شدند، آب ها هم خنک شدند. عشق گرم نمی کند؟ چرا گرم نمی کند؟ گرم می کند، درست. چایی که با محبت نوشیده می شود گرم می کند. این دختری نم است. این مراتب تحتای تر و زیر نمیکنم. میبخشی انتظار کنندم کمی در باره خود حرف زن. حاضر گپی من و تو رو یک طرف گذار. اصل رو گپ زنیم که زنبورها تیار میکنند. کدام اصل؟ بعد در باره آنها گپ میزنیم. اول یکدیگر رو یک شناسیم. اول یک دنیا رو خودمون رو شناسیم، اصل کنیم، عالم رو شیرین کنیم. امره چی خیل؟ نامم رو از کجا میدونند؟
занбурҳо, мурҳо, най. Албатта, муаллими Али, шумое ҳамин тавр. муаллим, дар ҳамин ҷоҳа. امریجان وقتت رو بهوده صرف مکن. تو را حیات زیبا در پیش است. بهتر که کامپیوترت رو خاموش کرده از پی درست شو. کامپیوترت رو خاموش کرده از پی درست شو. خوب معلم. شبی خوش. پینار اگر بگشار است باید در کف دستش چیزی زخم باشد. مرا دیدن میخواستید معلم؟ و شما یک چیز رو باید گویم. چیزیست که نمیدونم بعد شنیدنش چه عکس العملی نشان میدید. معلم موسی دخترچه داشته است میگیره؟ نه نمیگیرم. مرحمت تشکر.